اگه خودتون یا یکی از نزدیکانتون پرگابالین مصرف میکنه و تصمیم گرفته اون رو کنار بذاره، قبل از هر کاری باید یک نکته رو با دقت بشنوه. قطع ناگهانی پرگابالین میتونه باعث تشنج بشه. حتی میتونه توهم ایجاد کنه و تو بعضی افراد میتونه به یه وضعیت اورژانسی واقعی ختم بشه. این حرف برای ترسوندن شما نیست. این نتیجه مستقیم اتفاقیه که تو فیزیولوژی مغز رخ میده. خیلی از افراد تصور میکنن چون پرگابالین جزء مواد مخدر کلاسیک نیست، هر زمان که بخوان میتونن مصرف اون رو متوقف کنن. اما واقعیت اینه که مغز بعد از مصرف طولانی مدت خودش رو با حضور این دارو تطبیق میده و وقتی دارو ناگهان حذف میشه، سیستم عصبی وارد یه وضعیت آشفتگی شدید میشه. من تو این ویدیو دقیقاً توضیح میدم که موقع ترک پرگابالین چه اتفاقی تو مغز میفته، کدوم علائم طبیعی هستن و کدوم علائم خطرناک، چطور باید دوز دارو رو کاهش بدیم و چه داروهایی ممکنه تو این مسیر کمک کننده باشن و از همه مهمتر چه زمانی باید بدون معطلی به اورژانس مراجعه کنیم. اگه خودتون درگیر این مسئله هستید یا کسی اطراف شما با اون دست و پنجه نرم میکنه، تا آخر این ویدیو همراه من باشید. برای درک ترک پرگابالین باید اول بدونیم این دارو چه کاری تو مغز انجام میده. پرگابالین روی کانال‌های کلسیومی مغز اثر میکنه. وقتی این دارو به صورت مزمن مصرف میشه، مغز به حضور اون عادت میکنه و تعادل فعالیت نورون‌ها رو بر اساس وجود اون دارو تنظیم میکنه. حالا تصور کنین که یهویی این دارو حذف بشه. نتیجه چیه؟ مغز شما مثل یه ماشینیه که ترمزهاش رو از دست داده. نورون‌ها بیش از حد تحریک میشن و سیستم عصبی وارد یه حالتی میشه که بهش بیش فعالی میگن. به همین دلیله که علائم ترک ظاهر میشن. معمولاً اولین علائم بین 12 تا 24 ساعت بعد از آخرین دوز شروع میشن. تو این مرحله ممکنه فرد دچار بیخوابی شدید، اضطراب، تهوع، تعریق، دردهای عضلانی، سردرد و حساسیت به نور و صدا بشه. اما داستان به همینجا ختم نمیشه. تو روز دوم تا روز چهارم معمولاً اوج علائم ترکه. تو این مرحله ممکنه بیقراری حرکتی، لرزش، تپش قلب و افزایش فشار خون مشاهده بشه. حالا به مهمترین بخش میرسیم. روز سوم تا روز هفتم. این بازه زمانی رو یادتون نگه دارید. چون تو این روزها خطرناکترین عوارض ترک به بالاترین سطح خودشون میرسن، از جمله تشنج، سایکوز، توهم، پارانویا و گیجی شدید. و همین دلیله که خیلی از موارد اورژانسی مرتبط با ترک پرگابالین دقیقاً تو این بازه زمانی ایجاد میشن. تو ترک پرگابالین همه علائم به یه اندازه خطرناک نیستن. بعضی از علائم اگرچه خیلی آزاردهندن، اما معمولاً تهدید کننده حیات نیستن. بیخوابی، اضطراب، درد عضلانی، تهوع و تعریق جزو علائم طبیعی و قابل انتظارن. اما یک گروه دیگه از علائم وجود دارن که نباید حتی یه لحظه نادیده گرفته بشن. هر نوع تشنج مثل انقباض ناگهانی عضلات، خیره شدن یا از دست رفتن هوشیاری، همینطور توهم بینایی، توهم شنیداری، هذیان، گیجی شدید، فشار خون بالای 180 روی 110 یا ضربان قلب بالای 140 تو حالت استراحت و همینطور تب بالای 39 درجه جزو علائم خطرناکی هستند که نیاز به مراجعه فوری به اورژانس دارن. اگه هر کدوم از این علائم رو مشاهده کردید، زمان آزمون و خطا نیست. منتظر بهتر شدن خود به خودی نمونید و فوراً با اورژانس تماس بگیرید یا به نزدیکترین مرکز درمانی مراجعه کنید. تا اینجا فهمیدیم که ترک پرگابالین فقط یه مسئله مربوط به اراده نیست، بلکه یه فرایند عصبی زیستی پیچیده است که مستقیما روی عملکرد مغز اثر میذاره. حالا به مهمترین سوال میرسیم. چطور باید اعتیاد به پرگابالین رو ترک کنیم؟ قبل از هر چیز یه اصل رو فراموش نکنید. قطع ناگهانی پرگابالین خطرناکه. این جمله انقدر مهمه که ارزش داره دوباره تکرار بشه. قطع ناگهانی پرگابالین خطرناکه. به همین دلیل تنها روش ایمن برای ترک این دارو کاهش تدریجی دوزه.
قانون کاهش طلایی دوز اینه که هر هفته 10 تا 25% دوز قبلی رو کاهش بدید. اگه دوز مصرفی شما بالاتر از 300 میلی گرم تو روزه، کاهش هر هفته 50 میلی گرم هم میتونه قابل قبول باشه. هدف اینه که مغز فرصت کافی برای سازگار شدن با شرایط جدید رو داشته باشه. هرچی کاهش ناگهانی تر باشه، احتمال بروز علائم شدیدتر ترک بیشتره. فرض کنید کسی روزانه 1500 میلی گرم پرگابالین مصرف میکنه. برنامه کاهشی اون میتونه به این شکل باشه: هفته اول 1450 میلی گرم تو روز که تقسیم میشه به 2 نوبت. هفته دوم 1400 میلی گرم، هفته سوم 1350 میلی گرم و به همین ترتیب تا رسیدن به صفر. نکته مهم اینه که کاهش دوز یه مسابقه نیست. هدف این نیست که زودتر تموم بشه. هدف اینه که ایمن تموم بشه. یکی از اشتباهات رایج اینه که افراد تصور میکنن باید تحت هر شرایطی کاهش دوز رو ادامه بدن. این تصور اشتباهه. اگه تو هر مرحله علائم ترک انقدر شدید شدن که قابل تحمل نبودن، همون دوز رو برای 1 هفته ثابت نگه دارید. به بدن و مغز فرصت بدید تا به وضعیت جدید عادت کنن. بعدش کاهش دوز رو با شیب کمتری ادامه بدید. یادتون باشه این عقب گرد نیست. این بخشی از یه فرایند درمانی درسته. حالا در مورد وضعیتی صحبت می‌کنیم که متاسفانه بعضی وقتا اتفاق میفته. تصور کنید به هر دلیلی دسترسیتون به دارو ناگهان قطع میشه. مثلا دارو تموم میشه، نسخش در دسترستون نیست، تو سفر هستید یا به هر علت دیگه‌ای مصرفتون ناگهان قطع میشه. تو این شرایط یک نکته رو به ذهنتون بسپرید: امن‌ترین مکان برای ترک ناگهانی پرگابالین بیمارستانه. نه خونه، نه اتاق شخصی. نه اینکه چند روز تحمل میکنم و میگذره. تو موارد ترک اجباری بستری شدن ممکنه یه ضرورت پزشکی باشه. این حرف همچنان برای ترسوندن شما نیست. این واقعیتیه که هر پزشک اورژانس و هر متخصص اعصاب با اون آشناست. قبل از ورود به این بخش باید یه نکته خیلی مهم رو روشن کنم. تمام داروهایی که تو این بخش مطرح میشن باید با نظر پزشک تجویز بشن. به خصوص اگه فرد سابقه مصرف همزمان الکل، بنزودیازپین‌ها یا مواد مخدر رو داشته باشه. تو این شرایط احتمال تداخل‌های خطرناک افزایش پیدا میکنه. برای کنترل اضطراب و جلوگیری از تشنج، اولین دارویی که باید مورد استفاده قرار بگیره بنزودیازپین‌ها هستن. لوراسپام با دوز نیم تا 1 میلی گرم هر 6 تا 8 ساعت تو روزهای 2 تا 7 ترک با حداکثر دوز روزانه 4 میلی گرم میتونه استفاده بشه. این دارو میتونه شدت اضطراب رو کاهش بده و تو پیشگیری از تشنج نقش مهمی داره. اما بدون خطر نیست. خواب‌آلودگی شدید، اختلال تعادل و تداخل دارویی از عوارض احتمالی لوراسپام هستند. لوراسپام همراه با الکل یا متادون میتونه به تداخل‌های خطرناک و حتی کشنده منجر بشه. همینطور تو افراد مبتلا به بیماری‌های تنفسی و یا میاستنی گراویس باید با احتیاط خیلی زیاد و طبق نظر پزشک مصرف بشه. گزینه بعدی دیازپام با دوز 5 میلی گرم هر 8 ساعته. به خاطر نیمه عمر طولانی‌تر خیلی از پزشکا اون رو برای پیشگیری از تشنج ترجیح میدن. این موندگاری بیشتر باعث میشه سطح دارو تو خون پایدارتر باقی بمونه. بعضی وقتا با وجود مصرف بنزودیازپین‌ها بیخوابی همچنان ادامه پیدا میکنه. تو این شرایط ممکنه پزشک از میرتازاپین استفاده کنه با دوز 15 میلی گرم هر شب. نکته جالب درباره این دارو اینه که تو دوزهای بالاتر از 30 میلی گرم اثر خواب‌آوریش کاهش پیدا میکنه. عوارض شایع میرتازاپین هم افزایش اشتها، افزایش وزن و خشکی دهانه. یکی از شکایت‌های رایج دیگه تو ترک پرگابالین دردهای عضلانی و احساس بیقراریه. تو این شرایط میشه از متوکاربامول استفاده کرد. متوکاربامول با دوز 500 میلی گرم هر 8 ساعت و حداکثر دوز 1500 میلی گرم تو روز برای نهایتاً 3 روز باید استفاده بشه. یادتون باشه بعد از مصرف متوکاربامول اگه متوجه شدید رنگ ادرارتون به سمت قهوه‌ای تغییر پیدا کرده، این موضوع رو جدی بگیرید و با پزشک مطرح کنید. اگه تهوع و استفراغ آزاردهنده داشتید، بهتر اوندانسترون با دوز 4 میلی گرم هر 8 ساعت استفاده کنید.
حالا میرسیم به یک گروه از داروها و مواد که تو طول ترک پرگابالین باید از اونا دوری کنید. این قسمت خیلی مهمه چون بعضی افراد برای کاهش علائم ترک دقیقاً به سمت موادی میرن که وضعیت رو بدتر میکنه. تو طول ترک پرگابالین هیچ وقت از الکل، ترامادول، سیکلوبنزاپرین و داروهای سرماخوردگی که دکسترومتورفان داشته باشن استفاده نکنید. چون این مواد میتونن خطر سندرم سروتونین و تشنج رو چند برابر افزایش بدن و دقیقاً همون چیزی رو ایجاد کنن که در حال تلاش برای جلوگیری از اون هستیم. برای اطلاعات بیشترتون، سندرم سروتونین یه واکنش دارویی جدیه که در اثر تجمع بیش از حد سروتونین تو مغز رخ میده و باعث تشنج، گیجی، بیهوشی، افزایش ضربان قلب و گرفتگی عضلات میشه. تا اینجا درباره اتفاقایی که تو مغز رخ میده، روش صحیح کاهش دوز و داروهایی که ممکنه تو فرایند ترک مورد استفاده قرار بگیرن صحبت کردیم. اما حالا به بخشی میرسیم که خیلی از افراد اون رو دست کم میگیرن. واقعیت اینه که خیلی از شکست‌های ترک پرگابالین نه به خاطر کمبود اراده اتفاق میفته و نه به خاطر ضعف شخصیت، بلکه به خاطر چند اشتباه ساده اما خطرناک تو روزهای اول ترک رخ میدن. خیلی از افراد موقع ترک روی اضطراب و بیخوابی تمرکز میکنن. اما تهدید خیلی مهمی مثل کم آبی رو فراموش میکنن. تهوع، استفراغ و تعریق شدید میتونن ظرف کمتر از 24 ساعت مقدار خیلی زیادی از مایعات بدن رو از بین ببرن. و وقتی بدن کم آب میشه، شرایط برای بروز عوارض عصبی و همینطور قلبی خیلی مساعد میشه. به همین دلیل توصیه میشه هر ساعت حدود 250 میلی لیتر آب همراه با پودر ORS مصرف کنید. این موضوع رو ساده در نظر نگیرید. بعضی وقتا همین اقدام ساده از بستری شدن جلوگیری میکنه. اگه 8 ساعت بدون دفع ادرار باقی موندید یا دهنتون خیلی خشک شد، یعنی کم آبی داره به درجه خطرناکی میرسه. دیگه منتظر نمونید. این وضعیت نیاز به ارزیابی اورژانسی داره و باید به مرکز درمانی مراجعه کنید. یکی از شدیدترین و آزاردهنده ترین علائم ترک پرگابالین بیخوابیه. اما مسئله فقط خسته شدن نیست. مسئله اینه که بیخوابی طولانی مدت میتونه عملکرد مغز رو مختل کنه. بیخوابی تو ترک پرگابالین ممکنه 72 ساعت یا حتی بیشتر ادامه پیدا کنه. اگه فرد بیشتر از 48 ساعت به صورت پیوسته نخوابه، احتمال بروز سایکوز به طور چشمگیری افزایش پیدا میکنه. سایکوز یعنی مغز دیگه نتونه واقعیت رو به درستی پردازش کنه. تو این شرایط ممکنه صداهایی بشنوه که وجود ندارن، چیزهایی ببینه که واقعی نیستن، دچار سوءظن شدید بشه یا ارتباطش با واقعیت مختل بشه. فرض کنید بعد از 48 ساعت علیرغم مصرف لوراسپام و دیاسپام همچنان خوابتون نبرده. تو این شرایط دیگه نباید تو خونه منتظر بمونید. حتی ممکنه نیاز باشه فرد تو بیمارستان بستری بشه و داروهای ضد روانپریشی دریافت کنه. پس حتما باید قبل از اون به اورژانس مراجعه کنید. یکی از رایج‌ترین اشتباه‌ها اینه که فرد تصمیم میگیره از همین فردا ترک کنه و همزمان به سر کار، دانشگاه یا فعالیت‌های روزانش برسه. این کار معمولاً نتیجه خوبی نداره. بهتره ترک رو تو روزهای تعطیل یا تو دوران مرخصی آغاز کنید. تو روزهای اول بدن و مغز شما به زمان بیشتری نیاز داره. در طول ترک، تحریک پذیری و نوسانات خلقی میتونن تصمیم گیری شما رو مختل کنن. ممکنه توی یه لحظه از شدت اضطراب تصمیم بگیرید دوز بیشتری مصرف کنید یا برعکس ناگهان دارو رو کاملا قطع کنید. به همین دلیل بهتره یک کس دیگه‌ای داروها رو در اختیار داشته باشه. این کار احتمال تصمیم‌های هیجانی و خطرناک رو کاهش میده. کافئین رو حذف کنید. این توصیه رو خیلی از افراد جدی نمیگیرن. اما باید بدونید کافئین یه محرک سیستم عصبیه و تو شرایطی که مغز به دلیل ترک پرگابالین تو وضعیت تحریک پذیری قرار داره، مصرف کافئین میتونه شرایط رو بدتر کنه. به خاطر همین تو این دوره قهوه، نوشابه‌های انرژیزا و سایر منابع کافئین باید کنار گذاشته بشن، چون تحریک سیستم عصبی میتونه خطر تشنج رو افزایش بده.
حتی اگه احساس میکنید حالتون بهتر شده، تا 7 روز بعد از آخرین دوز پرگابالین رانندگی نکنید. دلیل اون واضحه: اختلال تمرکز، خواب‌آلودگی، سرگیجه و تغییرات ناگهانی وضعیت ذهنی میتونه خطر تصادف رو افزایش بده. اینجا میخوام یک بار دیگه مهمترین هشدارهای اورژانسی رو با هم مرور کنیم. اگه در طول ترک پرگابالین دچار تشنج، توهم، فشار خون خیلی بالا یا خیلی پایین، تب و یا افت سطح هوشیاری شدید، موضوع دیگه یه مشکل معمولی تو ترک نیست. این وضعیت یه اورژانس پزشکی به حساب میاد. تو این شرایط باید فوراً با اورژانس تماس بگیرید یا به نزدیکترین مرکز درمانی مراجعه کنید. تا اینجا بیشتر درباره بدن صحبت کردیم. درباره نورون‌ها، تشنج، بیخوابی، داروها و خطرات پزشکی. اما خیلی از افراد به خاطر علائم جسمی شکست نمیخورن. به خاطر اون چیزی شکست میخورن که تو ذهنشون میگذره. به خاطر همین اگه میخواین ترک پرگابالین رو واقعاً درک کنید، باید چند دقیقه درباره روانشناسی و روانکاوی این فرایند با هم صحبت کنیم. برای خیلی از مصرف کننده ها پرگابالین فقط یه دارو نیست. پرگابالین به تدریج به یه ابزار تنظیم هیجان تبدیل میشه. حالا این یعنی چی؟ یعنی مغز یاد میگیره که با پرگابالین آروم بشه، با پرگابالین بخوابه، با پرگابالین اضطراب رو تحمل کنه و یا با پرگابالین دردهای روانی رو خاموش کنه. تو ظاهر فرد احساس میکنه دارو به اون آرامش داده، اما تو واقعیت اتفاق دیگه ای رخ داده. مغز به تدریج فراموش کرده چطور بدون کمک دارو با تنش‌های طبیعی زندگیش کنار بیاد. به خاطر همینه که موقع ترک فقط دارو حذف نمیشه، بلکه یهویی تمام فشارهایی که قبلا توسط دارو پوشونده شده بودن ظاهر میشن. فراموش نکنیم وقتی از وابستگی روانی صحبت میکنیم، منظور این نیست که فرد ضعیفه یا اراده نداره. وابستگی روانی یعنی مغز یاد گرفته بدون دارو تحمل بعضی از احساسات رو نداره. به همین سادگی. و دقیقاً به همین دلیله که خیلی از افراد موقع ترک دچار شوک میشن. اونها انتظار اضطراب رو دارن، اما انتظار ندارن شدت این اضطراب چند برابر چیزی باشه که قبل از شروع مصرف تجربه میکردن. اگه در حال ترک پرگابالین هستید، احتمال زیادی وجود داره که 3 تجربه احساسی رو پشت سر بذارید. وقتی این احساسات رو تجربه کردید، به جای ترسیدن اونها رو بشناسید. شناختن قدرت کنترل رو افزایش میده. خیلی از افراد تو روزهای ابتدایی ترک یهویی احساس میکنن هیچ چیز لذت بخش نیست دیگه. هیچ انگیزه‌ای وجود نداره و یا هیچ چیزی ارزش انجام دادن ندارن. این احساس میتونه خیلی واقعی و شدید باشه، چون ماده‌ای که برای یه مدت طولانی به شما حس کنترل، آرامش یا امنیت میداد دیگه حضور نداره. مغز هنوز فرصت نکرده تعادل طبیعی خودش رو بازسازی کنه. به خاطر همین این حس پوچی لزوماً حقیقت زندگی شما نیست. بعضی افراد از اضطراب میترسن، اما خیلی از خانواده‌ها با یه مشکل دیگه مواجه میشن: خشم ناگهانی. ممکنه فردی که در حالت عادی خیلی آروم بود، تو دوران ترک زود عصبانی بشه، پرخاشگری کلامی پیدا کنه، تحمل انتقاد رو از دست بده یا به شدت تحریک پذیر بشه. دلیل این موضوع ساده است. مغز در حال حاضر بخشی از توانایی خودش برای مهار هیجان رو از دست داده. در واقع همون ترمز روانی که قبلا وجود داشت موقتاً ضعیف شده. ولع مصرف مهمترین و خطرناکترین احساسه. تقریباً همه افراد توی مقطعی با این فکر مواجه میشن: اگه فقط یه بار مصرف کنم چی؟ فقط برای اینکه امشب بخوابم. فقط برای اینکه اضطرابم کمتر بشه. و این دقیقاً همون لحظه‌ایه که باید خیلی مراقب باشید. چون تو ترک پرگابالین حتی یه دوز، حتی نصف یه دوز معمول میتونه شما رو به نقطه 0 برگردونه. یادتون باشه این افکار بخشی از فرایند ترک هستن. وجود اونا به معنی شکست شما نیست. اما عمل کردن به اونا میتونه کل فرایند رو برگردونه سر نقطه اول.
تو این مرحله خیلی از افراد تصور میکنن باید به احساسات خودشون اعتماد کنن. اما واقعیت دقیقاً برعکسه. تو روزهای ابتدایی ترک احساسات شما لزوماً راهنمای خوبی نیستن. به خاطر همین وظیفه اصلی شما خیلی ساده است. برنامه کاهش دوز رو دقیقاً مثل نسخه یه بیمار قلبی اجرا کنید. نه بیشتر و نه کمتر. یادت باشه ترک پرگابالین فقط کنار گذاشتن یه دارو نیست. این فرایند هم یه چالش عصبیه، هم یه چالش جسمی و هم یه چالش روانی. و اگه اصول درست رعایت بشن، این مسیر قابل عبوره. اگه تا اینجا همراه من بودید، حالا یه تصویر کامل از ترک پرگابالین دارید. میدونید که این موضوع فقط کنار گذاشتن یه دارو نیست. میدونید که مغز بعد از مصرف طولانی مدت تغییر میکنه. میدونید که قطع ناگهانی میتونه خطرناک باشه. و میدونید که خیلی از اتفاقهایی که تو روزهای اول ترک رخ میدن نشونه ضعف شخصیت یا کمبود اراده نیستن، بلکه نتیجه مستقیم سازگاری مغز با دارو هستن. حالا بیایید تمام نکات مهم این ویدیو رو تو چند دقیقه با هم مرور کنیم. اگه بخوام فقط یک نکته از کل این ویدیو رو انتخاب کنم، اون نکته اینه: پرگابالین رو ناگهانی قطع نکنید. دلیلش روشنه. قطع ناگهانی میتونه باعث تشنج، توهم، سایکوز و بستری شدن در بیمارستان بشه. تنها روش صحیح ترک کاهش تدریجی دوز مصرفیه. هر هفته حدود 10 تا 25% دوز قبلی باید کاهش پیدا کنه. و اگه دوز مصرفی بیشتر از 300 میلی گرم تو روز باشه، کاهش هفته‌ای 50 میلی گرم قابل قبوله. اگه تو هر مرحله علائم غیر قابل تحمل شدن، همون دوز رو برای 1 هفته ثابت نگه دارید و بعدش با سرعت کمتر ادامه بدید. به خاطر داشته باشید کل این فرایند معمولاً بین 6 تا 12 هفته زمان میبره. حساس ترین بازه زمانی ترک روز سوم تا روز هفتمه. تو این روزها خطر تشنج، توهم، پارانویا، گیجی و سایکوز به بیشترین حد خودش میرسه. به همین دلیله که تو این دوره باید بیشترین مراقبت رو داشته باشید. برای کنترل اضطراب و جلوگیری از تشنج از لوراسپام یا دیاسپام و برای بیخوابی از میرتازاپین استفاده کنید و به یاد داشته باشید که میرتازاپین تو دوزهای بالاتر از 30 میلی گرم خاصیت خواب آوریش کمتر میشه. برای درد عضلانی و بیقراری متوکاربامول و برای تهوع و استفراغ اوندانسترون توصیه میشه. و یه بار دیگه تاکید میکنم تمام این داروها باید تحت نظر پزشک مصرف بشن. یادتون باشه تو طول ترک پرگابالین هیچ وقت از الکل، ترامادول، سیکلوبنزاپرین یا داروهای سرماخوردگی که دکسترومتورفان داشته باشن نباید استفاده کنید. چون این مواد خطر سندرم سروتونین و تشنج رو چند برابر زیاد میکنن. اگه تشنج، توهم، هذیان، گیجی شدید، فشار خون بالای 180 روی 110 یا کمتر از 90 روی 60 یا ضربان قلب بالا در حالت استراحت یا تب بالای 39 درجه یا افت سطح هوشیاری داشتید، منتظر بهتر شدن وضعیت نمونید و فوراً با اورژانس تماس بگیرید. شاید مهمترین نکته‌ای که باید از این ویدیو یاد بگیرید این باشه: ترک پرگابالین یه مسابقه نیست. قرار نیست قهرمان بشید. قرار نیست ثابت کنید که میتونید همه چیز رو تحمل کنید. قرار نیست تو 3 روز یا 1 هفته به پایان مسیر برسید. هدف فقط یه چیزه: رسیدن به انتهای مسیر بدون تشنج، بدون آسیب و بدون بازگشت به مصرف. اگه امروز تو ابتدای این مسیر هستید، از همین حالا برای خودتون یه برنامه کاهش دوز اصولی تهیه کنید. اگه یکی از نزدیکای شما در حال ترکه، اون رو تنها نذارید و اگه تو هر مرحله احساس کردید شرایط از کنترل خارج شده، کمک حرفه‌ای بگیرید. بعضی وقتا مراجعه زود هنگام به پزشک میتونه از اتفاقی جلوگیری کنه که بعدها دیگه قابل جبران نیست. اگه این ویدیو برای شما مفید بود، اون رو برای کسی بفرستید که ممکنه همین حالا درگیر مصرف یا ترک پرگابالین باشه. ممکنه یه پیام ساده، یه اشتراک گذاری ساده یا چند دقیقه اطلاعات درست از یه تشنج، یه بستری شدن یا یه برگشت به مصرف جلوگیری کنه. ممنونم که تا پایان این ویدیو همراه من بودید. موفق باشید.